سلام به همه گیمرها. امروز میخوایم براتون یکی از خاص‌ترین بازی‌های سال 2025 رو معرفی کنیم. کلن آبسکر، یه RPG متفاوت که تونست خیلی ها رو سریع به خودش جذب کنه. ماجرا تو دنیای تاریک و هنری اتفاق میفته. جهانی که هر سال یک موجود اسرارآمیز به اسم پینتر یا همون نقاش با قلموش یه عدد رو پاک میکنه و در سال 33 نوبت انسان هاست که از صفحه تاریخ محو بشن. شما در نقش گروهی از قهرمان ها باید جلوی این سرنوشتشون رو بگیرید و اکسپلویشن رو شروع کنید. بازی از همون لحظه اول با استایل هنری چشمگیر شما رو میخوبه خودش میکنه. ترکیب نقاشی، فانتزی تاریک، نور و سایه‌های فوق‌العاده و فضاسازی که احساس میکنید وارد یک تابلو نقاشی زنده شده اید. گیم پلی بازی ترکیبی از نقش آفرینی نوبتی و مبارزات سینمایی. هر حرکت شما مثل یک صحنه هنری طراحی شده. علاوه بر مبارزه، انتخاب‌های داستانی و تیمسازی نقش مهمی دارند و هر تصمیم میتونه روی سرنوشت اکسپدیشن تاثیر بذاره. در نهایت اکسپدیشن آبسکر فقط یک بازی نیست بلکه یک تجربه هنریه. اگر دنبال داستانی عمیق، گرافیک متفاوت و مبارزات پرجزئیات هستید، این بازی رو از دست ندید.